دوستان و همراهان عزیز، بازم سلام و احترامات تقدیم به شما. دوستان، امروز شما رو به یک مکان بسیار زیبا و دیدنی آوردیم. خدا کنه که مورد پسند قرار بگیره و استفاده کنیم. دوستان، یک ویدیو کاملی از ساختمانی که اینجا هست و برای شما ثبت کردم. انشالله به زودی از چینل مهربانی پخش میشه و حتما ببینین، انشالله حمایت کنیم. این مکان بسیار زیباست. اینجا هست هاوس دس میرس، یعنی خانه دریا. و داخل این ساختمان، این مجموعه که معلوم به بلندترین قسمتی ساختمان هستیم که چشمانداز بسیار زیبایی هم داره. شهر وین شما به راحتی میتونیم از اینجا به تصویر بکشیم. خیلی زیبا هست، از 4 طرف شیشه ای هست، میتونیم که تصویر بسیار خوبی داشته باشیم از این بالا. Yes, this is a giant group, but it weighs about 100 kilograms. 100 kilograms? Yeah, Wow. yeah. So it weighs a lot, actually. Yeah, 100 kilograms. And actually, we don't know which sex it has. Oh, Because we okay. can change it. Oh, we can change